از مجموعه کتاب‌های دلنشین مهتاب، نویسنده مانا الهی. نامه شمس به قمر. امروز دامن کوتاهم را پوشیدم، از اینکه قند در دل قندان آب شد لبخند زدم. به درک بگذار دنیا هر طور می‌خواهد بچرخد، من با دامن کوتاهم چرخ میزنم، رقص میکنم. یادم نرفته لاک قرمزم و تل صورتیم را بزنم. موهای بلندم را به اشوه کنار زدم. چای دم کشید و خودم را مهمان یک چای تازه دم کردم. تنها نبودم، خیالت همراه هم بود. دیدم قند در دل قندان آب شد که مرا به آغوش بکشد. ناز کردم، به اشوه و با آرامی کنار رفتم. به جهنم که کلاغ‌ها پشت سر طاووس حرف میزنند. صورتم را از پنجره بیرون بردم تا موهایم هوایی بخورد، باد پیچ و تابش بدهد. تن وحشی باد را لمس کردم، حتی آن وحشی هم رام شد. امروز روحم را هم نوازش کردم، کتاب خواندم، شعر خواندم. امروز هوس کردم بلند آواز بخوانم. برای گرمی دلم از اینکه کسی هیس نکرد لذت بردم. چند وقت پیش دریا را دیدم. گفت که هر روز قمر تن او را به جزر و مد در می آورد. چه اشوه ها بر من می کرد. یادش رفته بود نور قمر از شمس است. راستی یادت هست به من می گفتی شمس قمر تو هستی؟ به سکوت لبخندم نگاه نکن. نمی خواستم به رخت بکشم که قمر منظومه شمسی هستی. چقدر مغروری که همیشه می خواهی معشوق باشی، نه عاشق. باشد تو راست می گویی، حق داری مغرور باشی. هر شب من از روی عشق نور به تو می تابانم. میدانم چشم دیدن زمین را نداری که خسوف به تو ندهد، ولی میدانم حتی خسوف هم از غرورت کم نمی کند، چون میدانی خسوف پایان دارد ولی برای نور من پایانی نیست. کاش آنقدر بی‌رحم بودم که دریا را می خشکاندم تا تن او را جزر و مد ندهی. امشب که خواستم بخوابم پرده را کنار میزنم، پنجره را باز میکنم و تو را از آسمان نظاره میکنم. لباسم را در میآورم، تنم را عطر میزنم، فرو و فراز تنم را میگذارم. نسیم نوازش دهد. میخواهی به دریا مشغول باش، خیالی نیست. چیزی از شکوه شمس کم نمیشود. میدانم عشق بازی تو با دریا برای دست نیافتنی بودن من است، وگرنه در حسرت من بیقراری. نظاره‌گر غرورت میمانم. میدانم تمام وجودت در تمنای من است. هر چقدر میخواهی بیقرار باش. بیقراریت را با دریا آرام کن. بدان تا زمانی که تو هم عاشق نباشی همه چیز تمناست، وصالی نیست. با تمام دوست دارمت نور به تو میتابانم تا تو زیبا باشی. معشوق من، عاشق باش.